درود بر شما. دیجیتال مولتیمتر از شرکت اوبون. میخوایم این دستگاه رو با هم بررسی کنیم. اول ببینیم چه چیزهایی همراهش هست و بعدا دستگاه رو بررسی میکنیم. یک کابل ارتباطی داره. سیم برق جنس خوبی داره، نرمه. یک پراب همراهش هست، سرپراب هم داره. پراب های معمولی هستن، کت 3 یا کت 3 هستن تا 10 آمپر. خود دستگاه یک دفترچه داره، یه فیوز. فیوز 1 آمپر. دفترچه راهنما هست. قابلیتاشو در این برگه نوشته، به زبان انگلیسی هست. اوون XDM 1041. خب بریم دستگاه رو با هم بررسی کنیم. این دستگاه با برق شهری کار میکنه. در اینجا ورودی برق و در اینجا یک فیوز هست. این هم ارتباط با کامپیوتر. دستگاه وزن سبکی داره، یعنی اگه بخوام دکمه رو فشار بدم دستگاه به سمت عقب حرکت میکنه، پس باید دستگاه رو نگه دارم و دکمه رو بزنم. حالا من کابل برق رو متصل میکنم تا تست ها رو انجام بدیم. برق رو متصل کردم. این پراپ های این دستگاه هست، کت 3 1000 ولت ماکسیموم. چندین استاندارد برای این پراپ ها وجود داره. این پراپ ها کیفیت زیادی نداره. پراپ ها رو متصل میکنم. خب حالا برای اینکه دستگاه روشن کنم دکمه پاور رو نگه میدارم. دستگاه روشن میشه. وقتی دستگاه روشن میشه به طور پیش‌فرض روی ولتاژ دیسی هست. در اینجا گزینه‌های مختلفی وجود داره. این دکمه ها متناظر این گزینه ها هستن. با این خط نازک ارتباط رو نشون داده. صفحه نمایش تقریبا بزرگی داره، خوانای خوبی داره و ما میتونیم در بعضی از تنظیمات به صورت دوتایی از اون استفاده کنیم که اینجا گزینه دوال رو داره. بهتون خواهم گفت. اولین موضوعی که باید به خاطر داشته باشید اینه. وقتی شما با پراپ ها بخشی رو اندازه میگیرید، مثلا ولتاژ یک برد، وقتی دارید اندازه گیری میکنید باید پراپ ها رو جدا کنید و بعداً گزینه بعدی رو انتخاب کنید. یعنی پراپ ها روی برد متصل نباشن. مثلا شما بیاید از ولتاژ برید روی آمپر یا برید روی فرکانس. در کاتالوگ دستگاه نوشته بود که پراپ ها رو جدا کنید و بعداً گزینه ها رو تغییر بدید. در بیشتر تنظیمات گزینه رنج وجود داره. یکی حالت آتو هست یا خودکار و وقتی اون رو فشار بدیم میتونیم حالت دستی رو انتخاب کنیم. نکته بعدی که تو بیشتر تنظیمات هست نوشته اسپید، سرعت، نوشته لو، من این دکمه رو میزنم، مید و های. این مربوط به سرعت اندازه‌گیریه. لو 10 بار در ثانیه است، مید 16 بار و های 65 بار در ثانیه. من خودم ترجیح میدم در حالت مید باشه. خب حالا بریم دکمه ها رو بررسی کنیم. در اینجا ولتاژ مستقیم و متناوب جریان هست، هم AC هم DC، تست بوق، اوم و دیود، خازن، فرکانس و تمپریچر. در اینجا نوشته ران، استاپ، توقف و حرکت. یوتیلیتی رو داره که مربوط تنظیمات و گزینه‌های دستگاه است. ریکورد هست، مس داره یا ریاضی، دوال داره که بعضی از قابلیت‌ها دوتایی میشن. گزینه رنج برای تنظیمات، این دوتا مقادیر رو بالا پایین میکنه. ورودی هم شبیه سایر مولتیمتر است. در اینجا خودش نوشته او ولتاژ خازن، کام مشترک، میلی آمپر، میکرو آمپر و آمپر، نوشته تا 10 آمپر. فیوز داخلی هم داره. گفته میتونی از کت 1 و کت 2 1000 ولت 600 ولت استفاده کنی.
خب اولین تنظیم ولتاژ DC هست. میخوام از منبع تغذیه استفاده کنم. همراه دستگاه 2 تا سرپراپ هم هست. منبع تغذیه رو متصل کردیم. در حالت DC هستم. اینجا نوشته DC، نوشته رنج، رو این دکمه میزنم، نوشته آتو 5 ولت، 50 ولت و الی آخر. در اینجا نوشته فانکشن، نوشته ولتاژ. اگه روی این بزنم میرم در حالت میلی ولت. اینجا می نویسه یک بار دیگه، بس ولتاژ DC میلی ولت. اسپیدم که براتون گفتم، سرعت اندازه‌گیری روی مدیوم میذارم. حالت ریل در اینجا فعال نیست. ما میتونیم این دکمه رو بزنیم تا حالت ریل فعال بشه. میشه آن، دوباره بزنم میشه آف. در اینجا نوشته فانکشن DC ولتج، رنج هم نوشته 50 میلی ولت، در حالت آتو هست. پس من دوباره در اینجا روی این دکمه میزنم در حالت ولت بشه. حالا میخوایم منبع تغذیه رو روشن کنم. ولتاژ ها رو که به راحتی اندازه میگیره. میخوایم ببینیم رو ولتاژ های کم مقادیر درسته یا نه. الان منبع تغذیه من رو 7 ولت. اینجا هم داره 7 ولت رو نشون میده. ولتاژ رو کاهش میدم. شما منبع تغذیه رو نمیبینید. آوردمش روی 1 ولت. حالا کاهش میدم. دارم کمش میکنم. روی نیم ولت هستم. خب مقدار رو داره درست نشون میده. حالا میبرمش رو میلی ولت. نوشت 502 میلی ولت. حالا کاهش میدم. مقدارش آوردم رو 10 میلی ولت. عدد درستی داره به ما میده. اگر مقداری خطا داره نوشته 103، این مربوط به پراپ ها میشه. بس رو ولتاژ های پایین عملکرد خوبی داره. حالا بریم رو ولتاژ AC. مگه این دکمه رو بزنم میره تو حالت AC. پراپ ها رو جدا میکنم. اگه نتونه ولتاژ رو به ما نشون بده یا از محدوده خارج باشه میزنه آورلود. برای ولتاژ AC میخوام از فانکشن ژنراتور استفاده کنم. روی این دکمه میزنم. در اینجا نوشت AC ولتیج، رنج داره 5 ولت 50 و الی آخر که فعلا رو حالت آتو میذارم. اسپید داره های، لو، میدیوم و فانکشن نوشته ولت، میذارمش رو حالت میلی ولت. فانکشن ژنراتور رو متصل میکنم. میخوایم عملکردهاشو ببینیم در حالت ولتاژ کم. دقت بفرمایید برگشت رو حالت ولتاژ. دوباره روی میزنم میلی ولت، نوشت 182. ولتاژ رو پایین تر میارم. خب به خوبی داره نمایش میده 84 میلی ولت. حالا ولتاژ رو بالا میبرم. یک لحظه رفت رو حالت آورلود. بالاتر میبرم 1/757. پس ولتاژ های کم رو داره نشون میده. دقت بفرمایید از حالت میلی ولت خارج شد. دوباره ولتاژ رو کاهش میدم. در اینجا رو دکمه فانکشن میزنم تا برگرده رو حالت میلی ولت. الان مقدار درسته. حالا در همینجا میخوام گزینه دوال رو براتون بگم. در بعضی از تنظیمات گزینه دوال فعال میشه. یکی از اونها همون حالت AC هست. دوال رو میزنم. در اینجا نوشت و در اینجا نوشت فریکونسی. به این بخش دقت بفرمایید. بس بالا داره میلی ولت رو نشون میده. اینجا اومده داره به ما فرکانس رو نشون میده. ولی هنوز ما فرکانس رو نمیبینیم. در اینجا میبینیمش. چه کار باید بکنم؟ این بالا نوشته دوال سویچ، یعنی میگه دوباره رو دکمه دوال بزن. اگه میخوای خارجی اگزیت در اینجا وجود داره. من در اینجا دوال رو دارم سویچ، پس میام رو دکمهش میزنم. دقت بفرمایید الان داره فرکانس رو نشون میده و میلی ولت اومد خط دوم. پس من الان فرکانس رو افزایش میدم.
رو فانکشن ژنراتور 103 هست. اینجا 102.9. پس گزینه دوال در همه موارد در دسترس نیست. اگر فشار دادید فعال شد، یعنی میتونه در اون وضعیت گزینه دوم رو هم بهتون نشون بده. تمام تنظیمات همچنان مثل قبل هستش. حالا دوباره رو دوال میزنم. اینجا نوشت میلی ولت و فرکانس رفت خط دوم. حالا میخوام خارج شم. در اینجا دکمه اگزیت. خب همینجا که هستیم بریم سراغ فرکانس. خب دقت بفرمایید، فرکانس رو داره نشون نمیده. ولتاژ خیلی کمه. ولتاژ رو بالا بردم. نوشت 1/1027. این فرکانس. حالا فرکانس رو بالا میبرم. ببینیم تا چقدر به ما نشون میده. الان رو کیلوهرتز هستم. 3. میبرم بالاتر. شد 31. میبرم بالاتر. رو رنج 100. نشون داد 309. میبرم رو مگاهرتز. نوشت 3 مگاهرتز. در اینجا در بخش مود نوشته فریکونسی. رو این دکمه میزنم. حالا پریود رو داره نشون میده. همون دوره. اگه دوباره روش بزنم برمیگرده رو حالت فرکانس. پس فرکانس رو هم به خوبی داره به ما نشون میده. حالا اگه رو دکمه ران یا استاپ بزنم، در اینجا قرمز میشه، عدد رو ثابت میکنه. اگه یه بار دیگه روش بزنم دوباره فعال میشه. حالا میخوام دکمه رکورد رو بررسی کنیم. رو دکمه رکورد میزنم. در اینجا نوشته منیوال و آتو، دستی و خودکار. اگه رو دکمه دستی بزنم یه پنجره باز میشه. من برای اینکه بتونم اطلاعات رو ذخیره کنم باید اینجا رو دکمه سیو بزنم. الان نوشت فرکانس 3 مگاهرتز. فرکانس رو کاهش میدم. نیاز نیست برگردم به صفحه اصلی. در ویدیو این صفحه سفید دیده میشه. متاسفانه اطلاعات رو دوربین نشون نمیده. من چند بار رو دکمه سیو میزنم تا اطلاعات ذخیره بشه و دوربین رو بعداً جلو میبرم و بهتون نشون میدم. خب دقت بفرمایید. اینجا اطلاعاتی که ذخیره شده داره به ما نشون میده. حالا اگر رو دکمه کلیر بزنم تمامی اطلاعات پاک میشه. همین کارو میخوام انجام بدم. رو دکمه بک میزنم، برمیگردم. حالا میذارمش رو حالت آتو. در اینجا نوشته پوینت. چند تا میخوای برات ذخیره کنه؟ نوشته 100 تا. اینتروال فاصله زمانی بین ذخیره سازی هاست. حالا اگر دکمه استارت بزنم شروع میکنه برای من ذخیره کردن تا 100 مرحله. میتونه تو هر وضعیتی باشه. ولتاژ، او، دیود، فرکانس. من الان فرکانس رو در اینجا کم و زیاد میکنم. خب حالا دکمه بک رو میزنم و دوباره دکمه آتو. این چیزایی که ذخیره کرده. حالا اگه بخوام اطلاعات از بین بره رو دکمه بک میزنم. دکمه منوال و کلیر. تمام چیزهایی که ذخیره کرده بودیم حذف میشه. حالا رو دکمه بک میزنم. دوباره حالت آتو و در اینجا دکمه اند رو میزنم چون دوباره داشت ذخیره سازی میکرد. دکمه بک، دکمه منیوال و کلیر. دوباره دکمه بک. خب فانکشن جنراتور رو جدا میکنم. حالا بریم دکمه تمپریچر. دما رو داره به ما نشون میده. 15 درجه سانتیگراد. ما باید از سنسور مخصوص در اینجا استفاده کنیم. 2 تا سنسور به این دستگاه میخوره. رو دکمه لود میزنم. نوشته KIT S90 و PT100. این 2 تا سنسورهایی هستن که در اینجا متصل میشن. هر کدوم انتخاب کنم گزینه‌های اون نشون داده میشه. دیسپلی داره، نوشته all، نوشته temperature، measure، اندازه، دوباره برمیگرده رو all. یونیت نوشته واحد، نوشته سانتیگراد. اگر رو این بزنم میشه فارنهایت. دوباره بزنم میشه کلوین. دوباره برمیگردم روی سانتیگراد. حالا در اینجا گزینه یوتیلیتی هم براتون بگم. روش میزنم. در اینجا نوشته لنگویج، زبان. چینی هست یا چاینا و انگلیسی.
بکلایت نور صفحه 0 25 50 75 و 100 نور رو کاهش میدم. تو این حالت بهتر دیده میشه. دکمه نکست رو میزنم. نوشته سریال، کلاک و دیفالت. دیفالت برای حالتیه که ما بخوایم دستگاه رو برگردیم به حالت پیش‌فرض. کلاک همون ساعت. میتونم ساعت رو تنظیم کنم. این ساعت برای رکوردینگ مناسبه. رو دکمه ست میزنم. حالا اینجا روی رنج میتونم بین ساعت، دقیقه و ثانیه حرکت کنم. تاریخم در بخش دوم هست. حالا با این میتونم تغییر بدم. 11 12 و همینطور تغییرات. اوکی رو بزنم تایید میشه. حالا دکمه بک میزنم. یه بار دیگه دکمه بک میزنم. برگشت به منوی اول. حالا دکمه مس یا ریاضیات. در اینجا گزینه ماکسیموم، مینیموم و احتمالاً میانگین رو هم داره. برای مقادیر خوانده شده است. اگه روش بزنم نوشته دیسپلی آف. یه بار دیگه میزنم میشه آن. ماکسیموم، مینیموم و اوریج. این برای چیه؟ در حالت تمپریچر هست. اگر من رو دکمه ولتاژ بزنم برمیگرده رو ولتاژ DC. الان بیشترین، کمترین و میانگین رو داره به ما میده. حالا یه بار دیگه روش میزنم. در اینجا نوشته dB، dBm. dB مقدار نسبیه. dBm مقدار مطلق توان رو نشون میده. توان مقاومت مرجع با توجه به ولتاژ اندازه‌گیری شده. اینا فرمول دارن که فعلا مورد بحث ما نیست. یه بار دکمه‌اش میزنم. اینا تنظیمات مربوط به dB و dBm هستش. رو دکمه بک میزنم تا خارج بشه. یه بار دیگه رو دکمه بک میزنم. حالا برای غیر فعال کردن این مقادیر رو دکمه مت میزنم. ماکسیموم، مینیموم و در اینجا دیسپلی آنه میزنم آف. بک میکنم. دو تا دکمه دیگه مونده. یکی تست جریانه، یکی هم تست های عادی مولتی متر مثل تست بوق و دیود. اول تست جریان رو انجام میدیم. برای اینکه تست جریان رو انجام بدیم باید جای پراپ ها رو عوض کنیم. اینجا میلی آمپره، اینجا آمپر. نوشته تا 10 آمپر. من اول میلی آمپر رو امتحان میکنم. از بار استفاده نمی کنم. میخوام منبع تغذیه رو مستقیما متصل کنم. قرمز به قرمز میبرمش رو حالت آمپر. نوشته DCI جریان DC. یه بار دیگه روش میزنم. نوشت جریان AC. پس حالت DC هستیم. رنج نوشته 5 آمپر 10 آمپر. بک میزنم. سرعت رو داره. در اینجا فانکشن نوشته آمپر. اینو باز میکنم میذارم رو میلی آمپر. حالا منفی رو متصل میکنم. منبع تغذیه روی 100 میلی آمپر تنظیم. روشنش میکنم. 99.31 کمی متفاوت مربوط به پراپ ها میشه. منفی رو قطع میکنم. دکمه ریل رو فعال میکنم. آن. دوباره متصل میکنم. 99.33 میلی آمپر. حالا جریان منبع تغذیه رو تغییر میدم. 103 میلی آمپر. میبرم 107. پس تو جریان های پایین داره به خوبی اینو به ما نشون میده. پراپ مشکی رو قطع میکنم. حالا از روی میلی آمپر میریم رو آمپر. در اینجا آمپر رو انتخاب میکنم. پراپ مشکی رو متصل میکنم. جریان رو میبرم رو حدود 1 آمپر. الان دقیقاً 1 آمپر هستم. 98.89. پس داره به خوبی به ما نشون میده. بالاتر میبرم. 1.5 آمپر. پس میزان آمپر رو هم به خوبی داره نشون میده. اولین تستی که میخوام انجام بدم مربوط به این مقاومته. 1.2.
روی این دکمه میزنم. در اینجا نوشت RES، همون مقاومت. حالت آورلود هست، ریل آف هست. تقریبا داره درست نشون میده. اون یک مقدار خطا مربوط به پراپ ها میشه. جنس این پراپ ها چندان خوب نیست، پس مقادیر کم رو هم به خوبی نشون میده. حالا یک مقاومت دیگه، این 10 کیلوه. قبل از اینکه متصل کنم در اینجا گزینه رنج هست، میتونم بازش کنم. نوشته 500 اوم، 5 کیلو، 50 کیلو. نکست رو میزنم. 500 کیلو، 5 مگ، 50 مگ. حالت اسپید که رو میدیوم هست. مقاومت رو انتخاب میکنم. 9/873. روی این دکمه دوباره میزنم. حالت کانتینیو. در اینجا میتونم صدا رو قطع کنم، آفش کنم. نکته جالبش اینجاست، در مولتیمترهای معمولی اگر زیر 50 اوم باشه بوق میزنه. اینجا دست شماست که انتخاب کنید. رو دکمه تریشهولد یا آستانه میزنم. حالا نگاه کنید اینجا دکمه رنج، میتونم تغییر بدم. رو 5 بیارمش روی 30 اوم. دوباره دکمه رنج رو میزنم. نگاه کنید برمیگرده اول. حالا روی 30 اوم اگه باشه بوق میزنه. بوق رو فعال میکنم. البته این مقدارش کمه، 1 خورده ایه. در اینجا کمی سرعتش کمه. بس حالت تست بوق رو دیدیم. دوباره این دکمه میزنم. حالت دیود. این یک دیود 4148. ولتاژ رو داره نشون میده. در اینجا بازم تریشهولد هست، یعنی اگه بازش کنم میتونم ولتاژ رو بالا ببرم. ببینم تا چقدر بالا میره. تا 3 ولت. پس تست دیودش تا 3 ولته. در اینجا بوق هم داره. آن. رو تست دیود بوق داره. یعنی اگه دیود فعال باشه بوق هم میزنه. اگه دیود قطع باشه بوق نمیزنه. دیود رو برعکس میکنم. در هر دو طرف بوق میزنه. پس این دیود خرابه. یه بار دیگه این دیود برعکسش میکنم. در اینجا نوشت اوپن و بوق هم نمیزنه. خب اینم از تست دیود. دوباره این دکمه میزنم. برگشت مقاومت، تست بیزر، دیود و دوباره برگشت مقاومت. حالا یه بار دیگه رو تست دیود LED ها رو چک کنیم. تا 3 ولت بیشتر خروجی به ما نمیده. تا 3 ولت بیشتر خروجی به ما نمیده. LED روشن شد. بوقش رو خاموش کنم. روشن شد. 1 و 6 2.5 1 و 69 2 و 4. پس LED ها رو هم تونستیم تست کنیم. حالا بریم تست خازن. خب در اینجا نوشت کپ. رنج رو داریم. بازش میکنم. 50 نانو، 500 نانو، 5 میکرو و غیره. رو حالت آتو هست. اولین خازن رو تست کنیم. خازن ها نباید شارژ داشته باشن. اولین خازن.
خب حدودا 100 نانوه که به ما نشون داد 96. این یکی 10 نانو. حالا این خازن 1 میکرو. کمی کنده. البته تمامی مولتیمترها تو تست خازن کندن. خب اینم از تست های پایه این مولتیمتر. خب هدف از این تست ها این بود که اگر شما تمایل دارید این دستگاه رو تهیه کنید، اول با عملکردهای اون آشنا بشید و ببینید که این دستگاه قابلیت های لازم رو داره یا نه. خب اینم از بررسی مولتیمتر اوون مدل XDM1041. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.